ای دیو سپید پای در بند، ای گنبد گیتی، ای دماوند. از سیم به سر یکی کله خود، زاهن به میان یکی کمربند. ابری بفرست بر سر ری، بارانش ز هول و بیم و آفند. بفکن ز پی این اساس تزویر، بگسل ز همین نژاد و پیوند. برکن ز بن این بنا که باید از ریشه بنای ظلم برکند. زین بی خردان سفله بستان، داد دل مردم خردمند.